8 خونه شده قبرستون، همه فاز بد میدن به هم. هی یه جور فضا قفص طوره که میگیری فاز MMA. بی اصاب جنگی ناله، بدن جرواجر فول تتو رنگی پاره. حال تو هم مثل منه نه، وصلیمون به هم دیگه زنجیر واره. گفتم وقتی میزنه یکی به من یعنی زده یکی به تیم، وقتی میزنه یکی به تیم وقتش یکی بشیم. ولی اینجا یکی که نمیشن هیچ، تازه تا میخوری زمین همه بدتر پا میذارن رو تو، فقط به گاه میری بی خودی. همین به گاه کی میده همون بی خودی ترین. این محدود خطرناک بود، هرکی اومد توش وحشی شد. بازی ما ته نداشت، بی خود نپرس تشی شد. میگن آقامون اشتباهشیم بود که آورد تو خونه تفریح شد، ولی ننه ما جنده نبود چی شد؟ خونه اینو ظرف شست. این آدم ها هیچی در نمیاد، اینا رو باید نسل کشی کرد. روزو با گریه شروع کردی، تموم کنه فصل و چی درد. تا اومدیم پا رو باز کنیم، نفهمیدیم دست و کی بست. بازم امیر تتلوگر مالنج این نسل و شکست. این آدم ها هیچی در نمیاد، اینا رو باید نسل کشی کرد. روزو با گریه شروع کردی، تموم کنه فصل و چی درد. تا اومدیم پا رو باز کنیم، نفهمیدیم دست و کی بست. بازم امیر تتلوگر مالنج این نسل و شکست. یه سهم ما قفس نبود، قفس به دست آدمی ساخته شد. سهم ما آدم نبود، فرشته بود که به حسادت به قفس انداخته شد. سهم ما قصری از جنس صفا و نهری از جنس دعای ماریا بود که آتش بیرحم از حرص کباب سهم ما را از گرما فروخت و سوختن خرید. حال سهم ما سوختن است و سوختن است و سوختن. به تماشای کدوم دشت بشینم، به تماشای کدوم دشت. همه چی سوخت، چه بد سوخت، چه بد سوخت. به بلندای کدوم کوه برم، غم پاهامو به زمین دوخت. چه بد دوخت، چه بد دوخت. همش بیراهی سرد و همش شبای یک رنگ و همش روزای تکراری. تو این دریای توفانی و پرموج کشتیم سوراخ انگاری. منو شبیه یه قفس بکش تو نقاشیت، از این به بعد منو فرشته ی مرگ ببین که یهو جسمم از روحم پاشید به زمین گرم. منو شبیه درد بکش به رنگ خون شبیه مرگ. منو شبیه شیطان خودتو خدا بکش. منو تو با هم خوب زیادیم، بزا پس که بخوریم فقط جدا جدا بچش. که این آدم ها طاقت ماورا ندارن و به همین چشات قسم که فقط شعارش. این آدم ها هیچی در نمیاد، اینا رو باید نسل کشی کرد. روزو با گریه شروع کردی، تموم کنه فصل و چی درد. تا اومدیم پا رو باز کنیم، نفهمیدیم دست و کی بست. بازم امیر تتلوگر مالنج این نسل و شکست. این آدم ها هیچی در نمیاد، اینا رو باید نسل کشی کرد. روزو با گریه شروع کردی، تموم کنه فصل و چی درد. تا اومدیم پا رو باز کنیم، نفهمیدیم دست و کی بست. بازم امیر تتلوگر مالنج این نسل و شکست. ما بد نرفتیم، راه اشتباه بود. ما بد نخواستیم، همیشه انتخاب از بین
بد و بدتر بود. ما کج نرفتیم، دست ها از تنگنا کج شدند و پاها از کج دستی ها خمیده و لنگ. کیو کیو بنگ بنگ دور پر آکیو، همه پر فسور همه تنگ منگ. آدم و خاره کفتارو گایدن قرن 20 و جنگ. از تو همه تاریک بی اصاب، از دور ولی دیسک و رنگ. عکس‌ها ارزشی تو خف و ریز گل و بنگ. اگه دروغ و پست خوبه پس بین اینا همه لاشی منم. اگه اتو کشیده میخوای من چت تو مایه ها پاشیدنم. اینجا همه یورو بازن، ما چه انشانسیم که ریال داریم. این زمین کیریال و کلنگه و میره بالا و ما میایم پایین. من دوست داشتم یه پرنده باشم که برم حسابی اون بالا مالاها و نپیچه گرگ و پلنگ به پاچم. من نرمالی صلح دوست دارم، رومانتیک و قشنگ تاچم. ولی مردم خار خرس و گایدن، هرچی چک میزنی بازم خوابن. نفس تنگ خارشو گایدم، انگار در و دیوارا اینجا آدم خارن. این آدم ها هیچی در نمیاد، اینا رو باید نسل کشی کرد. بعدم آدمی یه قفصه تموم کنه فصل و چی درد. این دست خودشه که چی تو این قفص نگه داره. من و تو ممکنه موثر باشیم ولی تصمیم نهایی با خودشه. پس این که چی شدیم و بچه هامون چطور تربیت شدن و گردن هم نندازیم. راستی این فصل از زندگی هم تموم شد بازم با قفص نسل و شکست. خلاص.